ابو محمد جولانی در واشنگتن، تروریست دیروز و متحد امروز. این واقعیت مدل آمریکایی، یعنی همین. عرض ادب خدمت شما همراهان محترم رسانمون. اگر باز نیاز بود پرونده‌های دیگر رو یا اگر اخبار، یعنی خبر، تحلیل نه، خبری که باشه به درد این بخش برنامه‌مون بخورد، حتما اون رو هم اضافه خواهیم کرد. اما این مسئله‌ای که عرض کردم خدمت شما توسط یک فعال آمریکایی، حیفم اومد که اینا در برنامه نذاریم یا خودمون برای خودمون تحلیل بدیم. دیدم یه تحلیل کامل مختصر برای کسی که بخواد فهم بکند تا اینکه در برابر آنها چگونه رفتار. میشه گفت که فعال آمریکایی زده دو نقطه. ابو محمد جولانی، تروریستی که روزی برای سرش $10 میلیون جایزه تعیین شده بود، حالا وارد واشنگتن شده است. آمریکا لقب تروریست ویژه رو از وی سلب کرده، برداشت و او را صرفاً یک جنگجوی سابق نامید. نه جنگجویی بود، مثلا کیان داعشی بود، سر می‌برید. در ملأ عام در برابر رسانه‌ها و دوربین‌ها سر از تن آدمی جدا میکنن، به سادگی همونجا میگیرن، حکم میدن، همونجا اعدام هم میکنن. خیلی جالب، اصلا جذابه حالت در واقع دادگاهشون، سرویسشون. به هر حال عرض کنم که کسی که یک زمانی سر میبری ولی امروز با کت و شلوار و یک کراوات میتواند در مقابل کاخ سفید بایستد و با ترامپ نیز دست میدهد. این ببین، شاید ترامپ فکر میکنه که حرکت‌های بزرگ میزنه، همه رو داره دور خودش جمع میکنه، فردا مثلا چین و ایران نتوانن کاری از پیش ببرن. نه، شما آقا جان جمع کن، انقدر جمع بکنید که اون نمایشی تمام عیار از قدرتی که تروریست دیروز را بر متحد امروز خود تبدیل کرده است، همه چیز طبق برنامه است. میگه اینا همش برنامه بود، از همون چند سال قبل این مدل واسه پیش میرفت و در واقع واشنگتن از مهره خود استقبال هم میکند. Let's begin with the news that Abu Mohammed al-Jawlani has officially arrived in Washington ahead of his planned meeting with President Trump on Monday, with the BBC noting that his arrival comes just 2 days after the U.S. formally revoked his status as a specially designated terrorist and referring to him as a former Islamist militant. And I don't know, you can dress him up real nice, you can put him in a suit and parade him in front of the White House, you can sit there and shake hands with Trump, but he will always be an Islamist militant. And yet here he is going from having a $10 million bounty on his head, right? The US government saying, help us find this guy, help us find this terrorist in particular. And now he's coming to the US, to be welcomed in with open arms and essentially congratulated on a job well done. And right on schedule, you have reports that Jolani and his new government in Damascus are carrying out preemptive operations targeting Islamic State cells with 71 people arrested and explosives and weapons seized. And I've said it before and I'll say it again, it is all a show here, right? That's what it boils down to at the end of the day. It is one big show. The US is welcoming home their proxy, welcoming home their guy, because that's how they see the extremist in Syria that helped to take down the democratically elected government of Bashar al-Assad. They're proud of this guy, right? They don't care about his head chopping past. They don't care about all the violence. They don't care about all of his, foreign fighters, his death squads that he has brought into Syria. Well, they care about controlling them. They care about overall control in the region, sure. But they managed to look past all of that while they treat al-Jawlani as if he is some sort of respected, revered world leader. مسئولین ما از قضا دبیر شورای عالی امنیت‌های علی لاریجانی و سید عباس عراقچی به عنوان وزیر امور خارجه آمدن دو سه تا موضوع بسیار مهمی رو وزیر خارجه عزیز ما سید عباس عراقچی هم ایشون هم برگشته در این که برای صنعت هسته ما جنگیده‌ایم، از این حق نیز صرف نظر نخواهیم کرد. آقا والله ما هم اونجا شهدایی رو تقدیم کردیم که هر کدامشان خیلی افراد بزرگی رو ما از دست میدهیم و چه بشود بخواهیم برای یک مسیری. بعد یک جای دیگر هم آیه عراقچی آمد مطلب مهمی رو هم عنوان کرد، عرض کرد. البته وزارت خارجه محور مقاومت را تقویت میکند یا میکنیم. ما در وزارت امور خارجه مسئله فلسطین را باید حل بکنیم. دبیر شورای عالی امنیت ملی، ایران زیر بار حرفهای مفت در مورد تسلیم نمی شود. کنایه معنادار بعد آیه لاریجانی به دیدار ترامپ و جولانی هم این بود که آمریکا داعش را برای هرج و مرج آورده، خلق کرده است. بگذاریم که الان هم با هم دوست شدن. تروریست دیروز دوست امروز. شما این همه تناقض رو ببینید چقدر میتونه تاثیرگذار باشه. یا که بعد در ادامه لاریجانی باید پذیرفت که 3 روز اول جنگ 3 روز پرحادثه بود. ما میگیم ما 3 روز نشه 2 روز اینا، ولی خب روز اول که بسیار خطرناک بود دیگه. خب به خاطر باید پذیرفت که 3 روز اول جنگ، اما بعد از آن با تدابیر فرماندهی کل قوا کاملا ورق برگشت یا بازگشت. دوباره لاریجانی 2 نکته
ایران استقلال خود را در معرض فروش به هیچ عنوان قرار نخواهد، حتی اگر این موضوع منجر به جنگ هم بشود. ما در نهایت حالت با شرافتمندانه بایستی. باز میگویم ایران نه استیلا طلب است، نه استقلال خود را در معرض فروش قرار میدهد، حتی اگر به قیمت رویارویی تمام شود. با قدرت جلوی وحشیگری مدرن میایستد. کلید کار در تغییر رویکرد غرب نهفته است که دست از تسلط طلبی بردارند. آنگاه شرایط عوض میشن، وگرنه تهدیدات آمریکا تأثیری بر اراده ملی ایرانیان نخواهد داشت. سعدی علیه الرحمه میگوید آن شنیدی که لاغری دانا گفت باری به ابلهی فربه، اسب تازی اگر ضعیف بود همچنان از طویله خربه. تا اینکه به نتیجه دلخواه یا نمیگم حالا دلخواه کسی یا دلخواه دیگران، اولین پروژه‌مون رو اجازه بدید در ابتدا اینو من اشاره بکنم. در یکی از کشفیات بسیار مهم در خود محور مقاومتمون در بخش حالا قسمت یمنیش، آنها می‌خواستند وجهه دستگاه امنیتی یمن را خدشه‌دار کنند، اما وزارت کشور موفق به کشف آنها شد و اطلاعات مهمی از این افراد را در اختیار مردم قرار خواهد داد تا مردم بدانند که این افراد چگونه عمل می‌کردند، چه تجهیزاتی در دست داشتند. وزارت کشور یمن که به این دستاورد رسیده، این دستاورد بزرگ را به ملت یمن تقدیم می‌کند تا از آنها قدردانی و تشکر کند. این آزادگان که همکاری‌های زیادی با دستگاه‌های امنیتی داشتند، همکاری ملت یمن باعث شد تا توطئه‌های دشمن برملا شود. ما از همه یمنی‌های آزاده می‌خواهیم که همچنان بیدار و هوشیار باشند و توطئه‌های دشمن را خنثی و برملا کنند، دشمنانی که می‌خواهند ثبات کشور را برهم بزنند. تأکید می‌کنیم به رهبر انقلاب قرآنی یمن و به مقامات سیاسی و به ملت بزرگ یمن اعلام می‌کنیم که ما همچنان بر عهد و پیمان خود هستیم و همچنان در آماده باش کامل هستیم و تمام تلاش خود را برای انجام وظیفه خود در راه خدا انجام می‌دهیم تا خدمتی کرده باشیم به این ملت بزرگ تا خداوند نصرت خود را بر ما نازل فرماید. که یک تیم رو اینا رفته متلاشی کردن. شما ببین سطح اطلاعاتی. خواستم بگم یمنی‌ها هم یک موفقیت بسیار بزرگی رو به دست آوردن و این نشان دهنده اینه که چقدر این بچه‌ها کارشون همت دارن و هر کاری میکنن تا رشد بکنه از طریق قدرت سخت. و درس کنم خدمت شما که بازداشت یک نظامی اسرائیلی، رسانه‌های اسرائیلی ادعا کردن که یک نظامی ذخیره این رژیم به ظن همکاری اطلاعاتی با ایران داشت رو بازداشت کردن آوردن اونجا. و تلویزیون اسرائیل امروز مدعی شد این فرد مئور گرینگول نام داشته و در وقت فعالیت خود در ارتش با طرف ایرانی در ارتباط بوده و اصلا ارتباط بوده و اطلاعاتی را هم نیز این بشر منتقل کرده. ریمون بهمنی رئیس بخش مبارزه با تروریسم بین‌المللی در واحد 433 پلیس رژیم صهیونیستی در گفتگو با این شبکه ادعا کرد او فردی کوشا بود. آسانی که اینا به دست می آوردن، مثلا 2 تا عکس میفرستادن یا 500 تا بعضا $1000 میزدن یا به خود میبالید و حتی موفق شد 2 نفر دیگر را نیز جذب بکند. رسانه‌های عبری میگویند این پرونده احتمال داره که ممکن است، یعنی یا ممکن است به یکی از مهمترین موارد نفوذ اطلاعاتی در سالهای اخیر بشه. باز دوباره در همان روز دستگیری 1 نفر در این بار تل آویو، اونم باز به ظن همکاری با ایران. این داستانش از چه قراره؟ اینه که پلیس رژیم صهیونیستی اومد از بازداشت یک جوان 27 ساله در تل آویو به اتهام تماس با مأموران، حالا میگه گفته شده که او به صورت خودجوش از طریق شبکه‌های اجتماعی با ایران ارتباط گرفته و طبق دستورالعمل یا دستور از محل برخورد موشک در مهرهتکان اونو گذاشتیم اونجا. میگفتیم که نکته زنی می‌خوایم بکنیم، یه فاصله می‌ذاشتیم میگفتیم آقا اونجا رو فقط فیلم بگیم، هر هیچ حرفی نزد که ما بدانیم آیا هدف‌ها رو داریم میزنیم یا می‌خوره اینور اونور و اون هدف اصلی رو. قبل از اینکه بریم به بحث افشای سند دیگر، بعد از توضیحاتش یه ویدئو ببینیم دیگه. میگم وطن فروشی و مزدوری امثال همین مهدی نصیری، اینا که یک زمانی برای خودشون آیت اللهی بودن، هرچند که خب این ذات انسان هاست. بله، مزدوری نسل کاری که صدای این تحلیلگر همون رسانه‌های سلطنت طلب صداش در اومد دیگه، باش مربوط شد وارد بشه وسط
خود آمد که چون که داشت این رضا علیجانی که یک زمانی اصلاح طلب بود و در مجلس من فکر کنم این از اون سری از مهمل باپانی است که به عاقبت مهدی نصیری اینا دوچار شده. اسرائیل آغازگر هیچ جنگی در این دوران نبوده. همون میشه بحث مفصل کرد، بعد بذاریم توی تلاش کنیم که جنایتکار کرد. آقای نصیری واقعا نمیدونم اطلاعات شما واقعا در همین حد. اسرائیل یاغی ترین کشور نسبت به قطعنامه‌های سازمان ملل، کدام کشور متجاوزترین در مداخله کرد؟ نه چون شما خلافشو دارید میگید. شما میگید من میگویم خب نتیجه گیری تو خلاف آقای علیجانی. شما میگید اسرائیل شدین، اشکال نداره اینا رو بگین. نه نمیشود خونشویی کرد برای اسرائیلیا جنایاتشون قبل از تولد جمهوری اسلامی بوده. شما چرا اینو دقت نمی‌کنید؟ مگه مسئله اسرائیل رو جمهوری اسلامی به وجود آورده؟ اسرائیل یاغی ترین کشور نسبت به قطعنامه‌های سازمان ملل. این فقط نشون میده که جریان پهلوی‌گرا چقدر شیفته اسرائیله. جریان پهلوی‌گرا چون پایگاه اجتماعیش پایگاه فعالی نیست و برخلاف اون چیزی که شما میگید نه منسجم نه تشکیلاتی نه انگیزه حضور فعال داره، مجبور از اسرائیل بخواد کمک بگیره، مجبور دفترچه استقلال بنویسه بگه اسرائیل بیا ساواک دست تو باشه، اسرائیل بیا به ما آموزش سرکوب نیروهای شورش مدنی رو بده، نه فقط کردستان. خب وقتی میگیم شما نیروی نیابتی اسرائیل، میگه شما اینو دارین تهمت میزنید. وقتی که چرا باید سلطنت طلبها برن تو تظاهراتشون پرچم اسرائیل رو تکون بدن؟ یاد دوره قاجار میافتیم که حتی جریانی یه پرچم انگلیس یا روسیه بالا سرشون پرچم زیر پاشون میذاشتن شما استقبال میکردید. آقا چه جدلی آقای نصیری؟ نه واقعا استقبال می‌کردید. نه استقبال نمی‌کردید. آقا شما ضد آزادی بخشی از مردم ایران حالا جمهوری خواه یا پادشاهی خواه پرچم اسرائیل میخواد بلند کنه. اسرائیلی دوست خودش میدونه. اگر اون آزاده که پرچم اسرائیل رو بگیره دستش، اگر اون آزاده که پرچم ساواک رو بگیره دستش، بنده آزاد دستم بگم شما مزدور اسرائیل هستی، شما مزدور ساواک هستی. آقای نصیری واقعا اندوهناکه، یعنی اندوهناکه که یک آدم ایرانی میخواد برای کشورش دموکراسی بیاره، میخواد مردمش رو نجات بده، بیاد بگه آقا اسرائیل رو پرچمش من میخوام تکون بدم. اسرائیل هم نظر فکری اشکال نداره بزن کودکان غزه رو بکشه، اسرائیل باید حمله کنه مردمم بیان کنن. واقعا شگفت انگیزه. یعنی اندوه برای شماست که اولا خلاف واقع دارید میگید. اندوه برای شماست آقای علیجانی که با این همه ادعای ملی‌گرایی در مقابل جریان یکی از ملی‌ترین نیروها این گونه با میستید. یعنی به شکل ملی آقای نصیری اسرائیل بزن ملیه. این که شما فکر خلای قدرت نکنید بزنید من میام خلای قدرت. ضد ملی‌ترین موضعی. من دارم با یه فرد پادشاهی خواه تازه پادشاهی خواه شده که تجربه زیادی از شناخت زیادی از این جریان نداره، من واقعا برای طعنه نمیگم. شما شناختی از رضا پهلوی و پادشاهی خواهی ایران ندارید. بعد رضا علیجانی برگشته به نصیری گفته که شما مزدور اسرائیل و شیفته اسرائیل شده اید و برای آن خودنشانی می‌کردید. شاه اللهیان چون پایگاه اجتماعی نداریم رو خب اون داستانش فرق میکنه. خب شبکه ضد امنیتی آمریکایی صهیونیستی متلاشی شد. این کجاست؟ این در داخل کشوره. سازمان اطلاعات سپاه پاسداران انقلاب اسلامی برای شبکه ضد امنیتی آمریکایی صهیونیستی در واقع متلاشی شد. در کجا؟ در داخل ایران. اینجا سازمان اطلاعات سپاه پاسداران انقلاب اسلامی از شناسایی و انهدام یک شبکه زیرزمینی تحت هدایت سرویس‌های جاسوسی در داخل کشور که بعد از چند دوره رصد و اشراف به سایر اقدامات اطلاعاتی متلاشی گردید. و در ادامه دوباره افشای اسناد محرمانه باز قرارداد نظامی، این بار 7 میلیارد دلاری استرالیا که با رژیم صهیونیستی در پی حملات سایبری در واقع گروه جبهه پشتیبانی سریع رو بعد به صنایع نظامی رژیم صهیونی جزئیات فنی و نقشه‌های سریعتری جبهه پشتیبانی سایبری به اطلاعات سری پروژه‌های وزارت دفاع رژیم صهیونیستی در شرکت پوششی مایا دست پیدا کرد. موشک نسل ششم اسپاک NLOS طراحی شده است روی شرکت اسرائیلی رافائل. خودروی ردبک AS-21 که سفارش شرکت استرالیایی هانوا دیفنس به البیت سیستم بوده است. و محرمانه تری از خودروهای زرهی. همچنین اسناد دیگر منتشر شد که نشان میدهد استرالیا در حال بررسی خرید موشک‌های ضد تانک. ببینید گفتم نسل ششم اسپایک NIOS. چندین مورد اومد این بحث جاسوسی اینا رو مطرح کردیم و پرداختیم بهشون. یک عملیات در داخل ایران توسط نیروهای گمنام زده شدن و دیگه به پایان برنامه میرسیم. میخوام که تحلیل شبکه WION که به کوشش رسانه محترم کاوش مدیا ترتیب اثر داده شده رم شما حتما ببینید و حتما باز در پایان میام با شما خداحافظی هم خواهم کرد. اینو ببینید. Those closely following the developments in the region believe that Iran is not only updating and extending its missile range, it's also working on a new uranium enrichment site. In fact, developments that could make US
and its allies nervous. Let's just start off with the missiles specifically. According to New York Times report, after first lifting limits on its missile range, Iran has quietly entered a new phase of missile production. And according to experts, missile factories across the country are now running around the clock 24 hours a day, they say. What's their goal? To produce enough firepower to overwhelm the Israeli air defenses in the event of another war. Remember, in June, Iran fired roughly 500 missiles over 12 days. If conflict erupts again, Tehran basically plans to launch 2,000 at once. Iran's missile capability has expanded dramatically under a secret upgrade program that has continued even during sanctions and restrictions. For example, the Emad missile now covers 1,700 kilometers and comes fitted with a maneuverable warhead capable of changing course mid-air. The Qadr series, modified from the Shahab 3, has been reportedly upgraded to a 2,000-kilometer range with improved guidance systems. These were used in Iran's war with Israel earlier. The Sejil missiles, powered by solid fuel, now span between 2,000 and 4,000 kilometers, with the next generation still being tested. The Ashura missile can strike targets 2,500 kilometers away, reaching parts of Eastern Europe. The Khorramshahr or Khyber has evolved into a 4,000-kilometer range system, doubling its initial capacity. And Iran's Shahab series, still under testing, could soon achieve an unprecedented 10,000-kilometer reach. Together, this advancement marking a massive leap for Iran's strike capability that now goes far beyond the region. And that's the scale of preparation reportedly underway right now. We are talking about long-range, precision-guided weapons capable of not only reaching Israel, but also other US bases in the region and beyond. And this is why regional observers believe a new confrontation is not just possible, it could be inevitable. And Iran is not acting alone. Its network of allies and proxies, from Hezbollah in Lebanon to the Houthis in Yemen, are all believed to be integrated into this new missile ecosystem. So in any future conflict, Israel will not just face Iran, it could face a coordinated multi-front assault stretching across the region. But then what makes this moment especially tense is that no one knows where Iran's enriched uranium stockpile really is. Iran reportedly claims much of it was destroyed in the US airstrikes this summer, strikes that President Trump insists obliterated the program. But Israeli intelligence believes the opposite in a way, that the material was hidden, moved or dispersed across secret sites. With no inspectors and no verification reportedly, there is no certainty, only speculation, also questions. Meanwhile, diplomacy is at a dead end as well in a way. Iran says Washington has offered unacceptable and impossible conditions for talks, including a total stop to uranium enrichment and direct negotiations. Iran's answer meanwhile has been firm. No direct talks, no capitulation. آنچه در مورد ما میگویند. باز امیدوارم که این برنامه مورد تایید عزیزان و دوستان قرار گرفته بوده باشد. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشود. حتما به برنامه خودتون کمک‌های مالی رو داشته باشین که برای مانا بودن برنامه‌مون حتما نیاز هست. باز انتقاد و پیشنهاد اگر بود در آپارات و یوتیوب هم به طور همزمان فعال هستیم. دوستان اگر وی پی ان هم نداشته باشن در آپارات هم در خدمت عزیزان هستیم. تا برنامه دیگر شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. یا علی، خداحافظ.